بنام بدون کو بدون کو ما چی میمونه توته سکنم چی میمونه توته Kijk, ben باید که داخل بسه دوباره تیخه دوباره تیخه بسه تلاقتنا بسه ben در خواست داغ دوباره تلاقتنا بسه دوباره چیزی این رو برای برای سیسه خواست داغ سیسه داغ بنام نه الان خیلی خامه همین دفعه نه هر کاری که نیستید انجام میدم ولی همین دفعه هستم مثل بیام مثلا هر کاری باید انجامش بدم هر چیزی کار برید اینا توی برای درخواست بنام چه اتفاقی نمسا چه اتفاقی نمسا یه کارا یه درخواست میگم این اتفاقی نه اصلا همه اتفاقا وقتی تو بنام خیلی زحمت ما میخواد کار کنی خیلی چی کار میگم آها چه دیگه بیای راه خیلی زنی بری این کار انجام بدم نه بابا سر اصلا میاد دیگه همین درخواست یه دست سبکی بنام باش تا وقتی که پرستار اینا چه برای هر چیزی که نمیتونه بره یه دست سب کن یه دست سب کن بنام نه باشون حرف زدی چیز الان از قرار بدید من درخواستی نوشتم خب که درخواست طلاق از طرف شوهر چون طلاق یک طرف قابلش میشه ولی نه چون پرسی آقا قاضی هستی که بخیر روند طلاق قشنگ ادامهش میدیم یه چند 3 ماه میکشه همینطور میان طلاق ادامهش بدیم چون من راضی نیستم توافقی چه 3 ماه میکشه الان بابرم خلاص کرد یه 6 ماه چون چند روز خیلی هم دست شاجیبه این خلاصت بود خدیجه نراض نه اصلا وارد موضوع نشد نه بابا با اون فراست ده بام بهتران موتوشین بدنش خود مثلا بابا خوشش رفت و طرف داره فقط الان برام رو هم بام یه اون چشم نه بنام بذار بعدش دنبال کلام بعدش میرم که فراست ها مثبت بیو که میتونم به نام تحقیق چهرام خب به نام تحقیق رو که یعنی به دادگاه سیته اجازه دیم خب فقط آره من که آسان خب جان که همچنان در خلال انجام بده بسازیم تا بنام بعد از چطور مثلا اون برنامه میگه که خدیجه یعنی نه مطمئن بود خونه کشته بعد این طلاق در خواهد شد هم شد خدیجه بفهمو برم خب بعد خب بیوده خب
تو باید میمد بیا خود بخونش چه چی؟ خود بخونش ده یعنی یه درخواست داده یا؟ خود بخونش ده فراز زده اصلا کامل بخونش نمیخوام ده بیستران خورد بزن نمیخوام استفاده کنم این کار ده فقط سیخمون بوده ده خواهم که پاس بگم ده خواهم به من اعتماد بکنیم ده باید بفهمی که من ده واقعا این زندگی نمیخوام میخوام ده هر چیزی انجامش بدم ده خون خسته و بیام باشه به تو کاری که بیام نه الان ده خیلی خامه ده هر کاری که نیستید انجام میدم ده همین نفاستم مثل تی بیام هر کار هم باید تا انجامش بدم من هر چی کار بدی چه رو مرد بیام همه سی خریده بیام این ادامه یه چند وقتن دوباره باید بریم دادگاه با آقا صحبت و کسون خریده باید من خریدم من این هونه بیام دوش هم تا باید کچه با ببینید زبون خریده با بپرسیم حدیث نونیسی بدایی سری ما بشه بچه برم همون سبت دیگه این کار انجام گوش نجرفت گوش نجرفت آخه بعد دخ شدی این ولی بدایی دست خود بردی هیچ وقت دیر نمیتونیم کار انجامش بدیم دیر نمیره دیتنی همه هی دوی دری نیچردی همه هی درد سر نبیسی بچه همه هی خط ناران نیچردی همه هی من ایتن ازیان نیچردی خط نیچردی بعد که همون صبح گم بنا یا این اطلاع بده یا یه زنی بس هیچ گوش نجرفتی تا اوکش خود دیدی و تیه خود دیدی چه من تقصیر ندارم همه تقصیر خدیده اشتان تمره برو تو بخوام دارم به تمره برو نه بش خمیرم بنام ممنون بدون کو بدون کو ما چی ممنون توته سکنم چی ممنون توته کو بنام باید که داخل بسه دوباره تیخه ها دوباره تیخه بسه بنام در خواست داغ دوباره تیخه دوباره تیخه این خود برای برای ایوان مهمون داری بنام بگی بیا بسم میادم نه بنام بگی بیا بس سلام کارش دارم در کارتی باطل نیار در تموم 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 نه سال بنام کردی بگی بنام کردی بگم خلاص بگم خلاص بگم سال بنام کردی بنام لیتالیا بنام بیار دوباره بدون خیلی بوشی بیا این دوباره ده چی خواهیم ها؟ ده چی خواهیم خب بگید ده چی خیلی ببینه مردمی ما رو داده داری همسایه خب ده چی خواهی هم هم خب برو برش باشه برش بنام میدونم چی بیارم میدونم پامه ایش کنم نه خب از جون گفتم باشه برات ببینید واه
من نظر ما این مشکلات رو به کسی نگفته خواهد برش بگوهیم تو همه رشت میگم همچنین خودی با اون موسیقی به نام اصلا با دمایی که ایام قلویی سیشه باش دا پرونده فاطمه بیار آمد ها نیست تو کلاست داشته باشی چرا تفرانده نقشمون بی میشوری یه ذریخ باید چنخ شراسه بدرو بابا حضر و روزی نه میشوری ولی فراسات دنم برسی حتی افنه با همون بودوی چی داره خام رأی رو حالا امراتون که پرنده فاطمه و من با فاطمه خلیده یه خلیده رأی هرچی زنجیده من دوام میریم نونو ولا مثلا کارشان میدارم نونو مثلا خیلی تکنید خیلی هر این تو بگانسه طبق نقشه رو بگی نقشه بی چی ما رو نمیبینیم نقشه تنه فراسه هزار تا مثلا رم داره یه سال تیشون یه سال تیشون یه سال تیشون کده لیتی یا وقر یا مکوی یا اورینی یا ایرینی خدا سکنی بخاطر هیچ انتقام بسمونه بجری مردش برسیم مجبوری میکاره بکنیم فراسه اون جیر دار فراسه البته تکوش تکش خدیزه فراسه اخته میکشیم بلا واسه اخته میاره با یه کاری کنیم چی جیر بیفته با چی کار کنیم؟ خیلی گوش بوده کار کار انجام رو دنبال همین کار براتی سیزه بدم خب سیزه پمه چیزه میام نه تصمیم بیار باید زد کن یه بلستش خب بینا من خود خده پیاد بپوه دوی تا قشن پند داره دوی تا رانمایی کن پمه هم بیو زده ای خیلی داره دار بخواه تلفیشان ندام میخوام کار باید هم بیفته بداری باش الان به نام یه نقشه چشیده چی فراسته بود مثل یه طوری بس زعمت کوتنا راست دارم برای برات کوتنا تو جوری بکن مرد بکن این خود سکنم داد سکنم مجبورم بکن مرد میدام راسن نوبت سیزه نمدم بلیت بکن توی تو فرمزه به نام گو تیبه خیلی خدیده یه بخاطر یه نفهمه به مفتو خب بدا بیادر خوشگاه شهر کنی بلیت کن تی برای باید راسن فرانه برای دوسته تی بره دا به نام مجبورم باش بود مجبورم بخاطر بخاطر زندگی کن به نام تو منم بیشتری رفتی الان من گم خدیده خدای نام کوله الان من چی کار دارم من نرو تو کورنی گوشت دارم نیری گوشی من نبردم دیگه میدونی با کوری یک کوریش میدهیش خود سکنم ده آی تکی چی بدم یه کاری با بنام انجام بدم من یا بوم بنام خشته نای کار داشت نه اصلا زنده بوشی تو میتونم یا کو زنده ها خدا سکنم فراسته هم یه رفتارش سکنم ده هی برای اون هی بیای هی موت انتقام بگیر اونها خالی یا کو زنده خبر قانونی برای فاسقی خبر دایگاش کاس یک پوش برزن خبر نه خیلی نشکر بچه نه خیلی سکنی ایشان چی براشن میکنیم چی براشن اصلا مدرک داریم فقط آزمایش مثالی به من گوش هم میگی ها روزگار داری گوش نیجا بس باید بنام معلوم نیستی کنه بنام چی کنه معلومه که اصلا تنظیم باید هم هر زم در موضوعیه که نام فقط باید اطلاع بسونی رو الان ما رفتیم درخواست اطلاع دیم خب فراسته خریدن بیچه از جفت داره یعنی باید رفتیم خب یه باید رفتیم کورو خیلیتونه با خدیجه صحبت چرا؟ خیلیتونه مگه؟ خب بگونه خیلیتونه ده با خدیجه یه دوباره
صبر کن بدو همه چی بدو همه چی نه بدو همه چی داشته ما تکنو مثلا بیان کنه خسته اون رو مو ده دوشته مو خیلی باید صحبت کنیم دوشته بارا همه بولو دعوت خواهش میکنم باید مگو سمینه چکی که به سوریل چکنیم خب چی فرانسه بیشتر حرفمون باور لازم سویه بیشتر حرفمون باور کنیم فرانسه ما رفتیم امروز با هم رفتیم در هاسترام از طرف یعنی چی؟ خیلی پامی فرانسه بینا نشکو میگون نزیده چی بجنم به مجبور بیرون یعنی چی مجبور؟ یعنی چی مجبور بیرون؟ بدرم فرانسه یه چه نیتی مملکت داتی میگم مجبور بیریم به هیچ اتفاقی نیفته چه اتفاقی نیفته؟ اون میگه راست میگونه بنام سیش بگو هیچ اتفاقی نیفته خب یه چه اینا درخواست کرده ایه بلخیز من اصلا نخواستم این کارو بکنم من اصلا نخواستم مسخره تینی مجبور مسخره تینی بابا خلیزه صحبت کردم یعنی چی صحبت اصلا خوش نبود که گفتم بشنه میبون نگم حالا یه اصلا بینم میتونه اصلا یا نقشیمونه خراب کردی جان زهیم شغلم فاتی بیبریم فرانسه خلیزه بسی تو بسی بلخیز بیام بلخیز یه درخواست ساده یه طرفه خب این درخواستگاه یه طرفه دو طرفه نیست بینم دست سلام اونا تیگون چه بلخیز این درخواستگاه یه طرفه تا بخوا انجام یه طرفه سما طولی کشه خب اینطوری ما تا اسماتی هم خب یه چوبی که تو فرانسه میکنی تا هی و دو درخواستگاه بودی چی فرانسه درخواست یه نقشه یه چیز ساده یه درخواست داره ساده اینطوری من بلک همین سادیت جدی بود تا ابیایی صوبیان فرانسه شیره مال سره خلیل نه بلخیز که طوری نیست در مورد اشتباهی که نیست و حالا این کارو بکنم این کارم فقط با هماهنگی خلیل کردم نه فرانسه تا هفته بکنه گوشه تنبولی خیلی ری نه به نام این وقت گول میخره چون میده ساده به نام هر بلای فرانسه دیدش خواست هر بلا خواست فرانسه خواست که فرانسه به نام ندش نویشه تو به ای هفته رو گوشه تنبولی نمیلی کنی برام واسه داریم ما تحمل ساده داستی کنید ساده درخواست ساده این لغ بشیم مثلا به نام همین الان میتونه بلوز لغ بشکنه فقط ایما به خاطر چیز قشنگ خود بزنیم این کارو کردیم فرانسه کنه گولی زن فرانسه کنه اینا توی برای درخواست بینام چه اتفاقی نمحصا چه اتفاقی نیست یه برای یه درخواست نیگم این چه اتفاقی اصلا همه اتفاق هم وقت تو بلا خلیل زمانه ما میخواد کار کنیم هیچ کار میگم آها چه دیگه بیای راه خیلی زنی بری این کار انجام بدم نارونی برام اصلا تی بره برام بلخیز اصلا به اشتباهی که تو بگی که اصلا به نام ایدول آدم فرانسه هم روسی بره فرانسه بره هم روسی بره کاری دادن هی نشکه یاره هی چی برده خلیل ما حالا کار اشتباهه دوش مهی تا ورده گونه کار اشتباهی دیگه درخواست بدیم دوش هم همین چیزا بدون همه قبل که ما بیاییم یه فرانسه خیلی دارم دومین از اصابش خورده میرم و ما خجالت انی چشمی کوزه نیده یه دو سالی چکری کوزه نیده بلخیز بکنو بلخیز تام بیان تام سلام تام برنم ایوز بیخری مزه هیچ سالی بیارم بردی معلوم بیاتا نه میام نه اصلا میام ببر سر اصلا میام همین درخواست تا وقتی که فرانسه اینا چه برای هرچیش کنه بکنه دایی دادم کوخا یه دادم سمکو بنام ایگام بلیش کو بلیش تو نیست شما دوی راست بود خب چون دوی تو به نظر ما بکن اصلا نباید با هم موضوع اعتماد بکنه هر دو اعتماد نکنه خب همین رو تا زمانی که اطلاعش بر روسی با هدفیان تنیه باشه از این من خواهم بیورد اصلا میری به بیادم به من میاد خب باش دارم به تیگم یه خب من میگم به من میاد خب ترسم یه برای وقتی کشتی چون فرانسه گول میخریم رفتم فقط گول میخره بنام فرانسه به گولر میخره هی بنا بنا ما قبل حساب را بنا
بینام که سیست قشنگ سیست وزارون حال به دویش نیگو ها سیست قشنگ قشنگ نیگو تو دایش میگو تو خود دایش بهتری زنش شیره ما فرانسه بتری اصلا آدمی ها آدمه این ما آدم نیستیم هیچ وقت نگم پیوسته باید از بینام گوشی زنه بیامره نه این درخواست نه نگی بینام چون بینام بشناسم خیلی خوبیش دوستیش بینام طرف منه این همه دویش واسه به خاطر ما به خاطر هندی فرانسه تا نشه چه چاقای دوت مشکل داره به خاطر بینو خجالت میشه اصلا مدرتون که فرانسه یا اصلا بینام که میخوشه اصلا فراری که دای تو داره که نیه دای فراری که نراشته بزن مسئله نراشته بعد این چه آبرو مابره اگه تی فرانسه سمت فرانسه ندش بینام کارچه بچنارش جید چون بخاطر چی فرانسه همه دارم که نه که بینام خجیده رو درخواست کرده است خجاله سر لیتی است بره ضروری داری بره اشکال نداره اشکال کم بینام تو این که تو خود بینام بشناسی همه فرانسه دیگه بدی به بینام نگیده بس فرانسه دیگه ما این گمسه به بینام گمسه در آواز که منم بینام گمسه در آواز که منم بینام گمسه در آواز که منم بینام گمسه بینام کیردیش باشی کنم حقش بینام یه ساله بوده بینام یک خدره دوری دیگه فرانسه چنان تو بینام چیز را داره تنی چشه دوش جور پوستی های مرا